معرفی 10 ادان پرکاربردی توی بلندر قسمت دوم. تا حالا شده یه کار توی بلندر بخوای انجام بدی خیلی وقتگیر و غیر ممکن به نظر بیاد. این افزونه ها اینجا هستن تا به ما کمک کنن خیلی سریعتر با چند کلیک ساده به اون چیزی که مد نظرمون هست برسیم. درست مثل هوش مصنوعی که براش پرامپت میزنیم، اینجا هم الگوریتم خاص خودشو داره. بریم ببینیم که چیا داریم و در ضمن این پارت دومه. پارت اول رو یا از همین بالا یا لینکش میذارم تو قسمت دیسکریپشن، از اونجا میتونید تماشا کنید لیست ادان ها رو. اولین افزونه‌ای که میخوام بهتون معرفی کنم باند داینامیک پرو هست. اینو حتما باید بیاید و از قسمت آرمچر حتما استخون بیارید و اینو من میام روی همین تعدادی ساب دیوایت بهش اضافه میکنم، مثلا تعداد 5 تا 6 تا اینا. بعد از قسمت پوز مود باید حتما تو قسمت پوز مود باشید که این قسمت براتون فعال بشه. خب من میخوام که این استخوان اول نه از دوم به بعد، خب همه رو میتونم انتخاب کنم. خب من وارد این یکی محیط ورک اسپیس شدم که شما کاملتر این پنل رو ببینید. وقتی که من اینا رو انتخاب میکنم، کار این باند داینامیک اینه که بیاد و یک فیزیک، یک داینامیک خیلی طبیعی رو به استخوان اضافه کنه. من الان اگه اینجا اد باند داینامیک رو بزنم، این به رنگ سبز در میاد و روی این استخوان اولیه که انتخابش نکردم، یعنی بهش اضافه نکردم، بیام اینجا بهش روتیشن بدم، مثلا تو فریم سی بیاد اینجا یه انیمیشنی بهش اضافه کنیم. حالا میتونه سی تا بره. اینجا شما حتما باید پلی رو بزنید که این داینامیکی که روی فیزیک استخوان به وجود میاد رو انجام بده. اینجا دیگه قطع میشه. پریست های مختلفی داره که حتما باید در حالت سلکت یا همون انتخاب باشه. مثلا من اینو میذارم روی ارگانیک و یه بار دیگه که پلی کنم میبینی یه انیمیشن خیلی نرمی رو اینجا به وجود میاره. مثلا حرکت کردن یک مار میتونه استخوان گذاریش رو انجام بدیم، یا استخوان گذاری مربوط به ماهی هم میتونه کاربرد داشته باشه، یا برای آنتن و استخوان گذاری که مربوط میشه به جسمی که به این شکل در حال حرکت کردن هست. و از این پنل هم یه سری آپشن ها وجود داره که مربوط میشه به وزن و استکاک و نیرویی که بخواد بهش وارد بشه و شدت سفتی، سرعت، میزان بندینگش، اینکه چقدر میخواد خم بشه. هرچند که اینجا از قسمت پریست، مثلا من اگه روی هیر که بذارم از فریم صفر که آغاز کنم، ببینید یه همچین افکت حرکتی رو ما میتونیم بهش اضافه کنیم. دقت کنید که حتما هم در حالت انتخاب باشه که بخواید این فیزیکا رو روش اعمال کنیم. خب حالت مثلا استیف رو اینجا داریم که حالت سفت تریه و حالت اسلو مشخصه حالت کند تریه برای فیزیکش. از این بخشم که همون استخوان تعدادی که من 5 استخوان رو انتخاب کردم رو از اینجا داریم میبینیم. بعد حتی من میتونم از مش یه دونه مانکی هم بیارم بذارمش اینجا، ببینم بغلش قرار داره. میتونم به این کالیژن بدم از بخش فیزیک و کالیژن رو، فقط اینجا تیکنس اوتر رو یه خورده بیشتر میکنم. اگه بخواد مثلا فرو رفتگی هم داشته باشه داخل مانکی وارد نشه. خب این میتونه برخورد داشته باشه. بعد حتی میتونیم برای این مانکی هم یک انیمیشنی بدیم. که دیگه برخورد که میکنه این هم واکنش نشون میده. خب من توی یه مثال دیگه اینجا یه دونه ماهی وارد میکنم. میخوام یکی از همین کاربرداشو بهتون نشون بدم که اینجا استخون رو ببینیم. این میتونه از قسمت سرش شروع بشه تا دوم و مقدار ساب دیوایتی که بهش اعمال میکنم 5 تا 6 تا کافیه. خب از قسمت پوز مود میام به غیر از اولیه بقیه رو انتخاب میکنم و اینجا اد باند داینامیک رو میزنم. حالا از همین بخش بالا
این فقط روتیشن داره. بقیه‌شو دیگه میتونم کنترل C و کنترل V بزنم کپی پست کنم. این روی اسلو بود، میذارم روی ارگانیک بشه. این از این. فقط این که باید به این ماهی هم وصل بشه. اینجا کنترل پی رو میزنم و ویت اتوماتیک ویت پلی رو میزنم. ما اینجا انیمیشن ماهی رو داریم، به همین زیبایی تونستیم این رو انیمیشنش رو انجام بدیم. حالا اینکه بذارید نمای بالا ببینم اینکه چه جوری حالا به اینکه بخواد نرمتر باشه، سفت‌تر انجام بشه، دیگه از همون قسمت پنل مربوط تو حالت پوز مود باید باشید. از اینجا دیگه میتونید تنظیمش کنید که به چه شکلی این انیمیشن انجام بشه. افزونه شماره 2 اوتوریگ پرو هست. اگه یادتون باشه توی ویدیوهای پیش ما آمدیم همین کاراکتر رو حالا به شکل دستی ریگش رو انجام دادیم. اینجا حالا طبق توضیحاتی هم که همین ادان داده به شکل هوشمند، به شکل اسمارت، توی شاید بگم زیر 2 دقیقه ما میتونیم هر کاراکتری رو ریگش رو انجام بدیم. شما فقط کافیه که روی مدل سه‌بعدیتون کلیک کنید، این قسمت براتون فعال میشه. ببین اینجا که روی مدل سه‌بعدی نباشیم حالت اسمارتشه، این براتون فعال نمیشه. بعد از این قسمت هم یه سری پریست داره، مثلا مربوط به انسان، سگ، اسب داریم و پرنده و یه حالت امتی هم اینجا وجود داره. خب من پس روی این کاراکتر انسانمون کلیک میکنم و اینجا get selected object رو میزنم، فول بادی روی اوکی میزنم. خب به این شکل بر من در میاد. اینجا میرم روی guess markers، میاد و خودش یه سری نقاط رو بر من انتخاب میکنه به شکل هوشمند و اینجا از من میپرسه که مقدار فینگرزش 5 تاست. اینجا هم بهش اوکی رو میدم، گس فینگرز رو حالت پیش‌ورزی که خودش نوشته و اینجا هم میاد تشخیص میده. ببین چقدر سریع. و در آخرم روی گو میزنم. خب خیلی سریع استخوان رو برامون ساخت. اینجا مشتوریک رو میزنم، فکر میکنم الان مرحله 5 باشیم. بعد از این وارد اسکین میشیم و اینجا حتما از حالت پوز خارج میشیم. اول روی بادی و بعد روی این اسکلت استخونه‌ای که خودش تعیین کرده. اینجا من بایند رو میذارم، یه خورده صبر میکنم و بعد اینجا هم برای من از قسمت آوتلاینر بهم نشون میده. حالا روی پوز مود که وارد بشم این دیگه برای من ریگ شده. ببین چقدر سریع ما تونستیم زیر 2 دقیقه این کاراکتر رو ریگش رو انجام بدیم. دیگه دست و پاها و آیکی و زانو ایناش و همچنین گردنش هم برای ما ریگش رو انجام داده. خب به بقیه بخشاش نمیپردازم چون من تو این ویدیو فقط دارم این ادون ها رو بهتون معرفی میکنم. آپشن زیاد داره و اینا خودشون یه ویدیو مفصل راجع به هر کدوم از ادون ها میشه درست کرد. اینا رو خودتون میتونید باش کار کنید، بررسی کنید، ببینید هر کدوم از این پنل ها چه چیزی رو در اختیارمون میذاره. میبینید چقدر ساده، مثل هوش مصنوعی با یک کلیک میتونیم چیزهایی رو بسازیم که حالا به شکل دستی بخوایم 0 تا 100 رو انجام بدیم خیلی زمان میبره. الان من توی افزونه شماره 3 که مربوط میشه به اقیانوس، ببینید تنها با یک کلیک اینجا داده اد اوشن، روی اینکه بزنم برای من اقیانوس رو میسازه. به همین سرعت از این بخش که برم ببینم، بذار من حالت رندر هم برم اینجا و اینجا گرید رو قطع کنم. بخشم مربوط به پنل مش و متریال اینجا داریم که اینجا من رزولوشن رو میتونم کمتر کنم موقعی که بخوام پلی کنم این FPS افتی FPS نداشته باشم. خب ببین چقدر سریع یک کلیک کردم و اقیانوس رو برای من ساخته. بعد از این قسمت شیدینگ ورد من فضای مربوط به نورپردازیش رو میتونم روشن‌تر کنم. بذار از این موتور رندره اینجا رنگ مربوط به آسمون اینا، اینکه روز باشه از اینجا ما میتونیم تنظیمش کنیم. خب اینجا هم باز پریست داره. من روی دومی میذارم، دومی بر من لود بشه. اینجا رزولوشن رو بذار کمتر کنم، بذارم روی 1 که بر من سریعتر اجرا بشه. بذار یه نمای کلی از اینجا رو ما ببینیم.
این هم از این بخش. میشه کیفیتش رو بالاتر برد. اینجا رزولوشن رو میتونم بیشتر کنم، دیتیلز جزئیاتش بیشتر بشه و بخش مربوط به ارتفاع مربوط به موج و ایناش اینجا قرار داره. رنگ مربوط به دریا رو اینجا میتونیم کمتر و بیشتر کنیم. یه ذره کند شد ولی خب از این قسمت ساب سورفیس اسکتر اینو ما میتونیم کنترلش کنیم. بخش مربوط به دوربین اینجا داریم و پنل های مربوط به ویو، امواج و دیگه شدت سرعتی که بخواد موج داشته باشه، شدت نیروش، اسکیلش، بزرگیش و تمامی این آپشن ها رو ما میتونیم دستکاری کنیم که ببینیم که این اقیانوسی که داریم میخواد حالا با چه شدتی باشه، موج داشته باشه یا اقیانوس آرامتری باشه. این قسمت مربوط بشه به سایزش، وسعتش چقدر باشه و بخش مربوط به متریال و رزولوشنش. افزونه شماره 4 بلندر AE2 مربوط میشه به ترکینگی که ما بخوایم توی افتر افکت انجام بدیم، بعد اکسپورت کنیم و بیاریمش داخل بلندر. من اینجا یه ویدیو بندازم تو کامپوزیت، بعد اینجا ترک کامرا رو بزنم بذار ترکینگش انجام بشه. خب بعد از اینکه ما ترکینگ رو توی افتر افکت انجام دادیم و نقاط مشخص شد، من مثلا روی یک نقطه میزنم و راست کلیک روی سالیدن کامرا رو میتونم بزنم که یک پلن برای من بیاره. بعد میتونم حالا همه رو انتخاب کنم، برمیگردم توی بلندر. اینجا خب این قسمت، این پنل که مربوط میشه به اکسپورت، وارد ایمپورت میشم. اینجا روی ایمپورت AE layers میزنم، اون لایه هایی که من انتخاب کردم رو. اینجا یه پیامی داد که الو اسکریپت رو باید فعال کنم. خب ببینیم که آره این هم از حرکت دوربینمون. اگر اون پیام رو داد، بذار یه بار دیگه برگردم اونجا. اینجا یه پیامی اگه بهتون داد کلا، یا این ادان یا یه اسکریپتی هم بود قبلا من گفته بودم. اینجا اسکریپتینگ، اینجا الا اسکریپت تو رایت فالان اکسس نتورک اگه براتون غیر فعاله میتونید فعال کنید که پیامی داد مشکلی بود. این لایه ها رو میتونید انتخاب کنید و مستقیما وارد بلندر میشه. اینجا توی دوربین، کامرا و بک‌گراند ایمیج کافیه که اد ایمیج رو بزنید روی مووی کلیپ، روی اوپن. اون ویدیویی که من توی افتر افکت وارد کردم اینجا هم وارد میکنم. خب برگردم، این هم از این. ببین این همون پلنی هستش که من اونجا براش وارد کردم. خب این برای کسانی هستش که توی افتر افکت ترکینگ رو انجام میدن و میخوان که خیلی ساده و سریع توی بلندر وارد کنن. خب افزونه بعدی مربوط میشه به جمعیت. ببین من از همین قسمت پریستایی که اینجا وجود داره، روی همین اولی که اینجا هست، مدل ها هم روی خب کژوال هیومنز قرار داره و اینجا هم میتونم آقایون و خانم ها رو انتخاب کنم یا میکس باشه و در چه حالتی باشن. تو حالت استادیوم باشن، حالت قدم زدن داره، دویدن داره. مثلا من دویدن رو میزنم، اینجا ادگارد رو میزنم و توی متریالش هم که بیارم اینجا داره بهم نشون میده. ببین برای جمعیت این هم میتونه خیلی کاربرد داشته باشه. توی این فیلم هایی که میبینید سیلی از جمعیت هستن، سیاه لشکر هست و بعضی از صحنه هاش هم خب به شکل جلوه های ویژه میان، مدل های آدم رو میارن و حرکتشون میدن. توی این افزونه خیلی کاربرد داره. بعد من الان زوم کنم، فکر میکنم مدل ها اسکن شده باشن از چهره واقعی، حالا تکسچرش به این شکل در اومده و ممکنه که جزئیات خوبی نداشته باشه چون ما میخوایم از فاصله دور ببینیم. خب معمولا اینجور نماها برای جمعیت، ببین از قسمت ستینگ جنرال داریم و بخش مربوط به اندازه، اینکه بخواد جمعیت چقدر باشه، ما میخوایم اینا رو از فاصله دور ببینیم. خب از فاصله دور که ببینیم فقط اون انیمیشن و حرکتاش برای ما اهمیت داره. خب دیگه نمیخوایم وارد جزئیاتش بشیم که حالا چهرهش چقدر طبیعی هست. ما فقط میخوایم یک صحنه رو ببینیم که داره رد میشه. بعد اینجا تراکم جمعیت و دیگه این هم مربوط میشه به اسکیل مردم، بزرگ نمایی کوچک نماییش. حالت رندومایز هم اینجا داره که خب فکر کنم اینجا خیلی به درد بخوره. اینو یکم بیارم این ورتر. اینجا هم فضای مربوط به تراکم جمعیت هست و حالت رندوم که بخواد جایگاهش قرار بگیره. خب یکی این، من اینا رو پاک کنم
یه حالت دیگر رو بیارم اینجا، حالت اولی که آره اینا فکر کنم دارن تشویق میکنن. خب اینجا ببینید من یه دونه پلن بیارم، بذاری خود رنگش رو تیره تر کنم. خب توی ادیت مود چند بار ساب دیوایت رو بهش میدم و با کمک این ابزار یه جاهایشو میخوام پستی بلندی باشه. خب این از اینو من میارم بالا. ببین مثلا یه جایی که زمینش صاف نیست، ما میتونیم از قسمت فلور این رو قطره چکونه بندازم اینجا. ببین خیلی قشنگ این رو قرار میده، جمعیت رو میذاره اینجا. بعد گزینه بعدیش چیه؟ اینجا من میتونم یه دونه مدل سه‌بعدی یا امتی هم میشه. برگردیم عقب، لوکیشن و تا فریم 60 اینجا هم لوکیشن. خب این رو میندازیم روی مانکه. ببین الان من اینو که انداختم اینجا، این جمعیت داره زب پشت اینا رو ببینیم. دقت کنید جمعیت داره این مانکه رو میبینه و با حرکت این چهره ها صورت های این هم میچرخه. یه بار دیگه من پلی کنم، اینا دارم مثلا اینو تشویق میکنن. خب هر جا که این حرکت کنه این هم به دنبالش حرکت میکنه. خب حالت بعدی میتونم کرو رو بیارم. فقط قبل از اینکه من کرو رو بیارم یه دونه راه هم باید از اینجا بیارم. خب اینو من غیر فعال کنم که این ترسیم ها به خوبی انجام بشه. این از کرومون. فقط حالتی که وجود داره مثلا میتونم حالت قدم زدن اینجا وجود داشته باشه. خب یه کرو کشیدم و اینجا هم میتونه جمعیتی باشه که یعنی ما یک مسیر رو تعیین میکنیم و با کمک این جمعیت میتونن اینجا حرکت کنن طبق مسیری که ما براشون تعیین کردیم. مثلا میخوایم از این فاصله از روی ساختمان مثلا داریم فیلم برداری میکنیم، پایین رو داریم میبینیم، بعد میخوایم که جمعیت زیادی باشه، یعنی دقیقاً از همین فاصله میخوایم باشه، میتونیم خیلی راحت اینا رو بهشون اضافه کنیم. خب افزونه شماره 6 قبلا هم ویدیوش رو گذاشتم، همین RBC ریگینگ هست که بهتون گفتم چجوری میشه. یک ماشینی رو هم که خودمون جزء کالکشن این نیست، جزء پریست این نیست، حالا من مثلا یکیش رو ایمپورت رو میذارم. اینو من تو اون ویدیو مربوط به پکیج خودروهای ایرانی اونجا کامل توضیح دادم دیگه، اینجا توضیح خاصی نمیدم. اینم مربوط میشه به اینکه چجوری ماشین رو ریگ کنیم. خودش یه سری ماشین داره، اتوبوس داره، ماشین پلیس و آمبولانس اینا رو داره. بذار تو متریالش هم بریم متریالش هم لود بشه. خب این ویژگی خوبی که داره، ببین یه باری من پلی کنم، این فیزیک خیلی طبیعی رو داره و قبلا هم بهتون گفتم از بخش کنترل، پنل مربوط به کنترل که بریم اینجا مثلا قسمت کیبورد رو داریم، میتونیم استارت رو بزنیم و اینجا من با کمک کیبورد W و چی بود SAD، حالا با کمک دست بازی هم میشه. خب میتونیم اینجوری یک انیمیشن خیلی نرم و روون مثل بازی‌ها داشته باشیم. خب اینا من تو اون ویدیو مربوط به پکیج خودروها، مربوط به خودروهای ایرانی اونجا بهتون کامل توضیح دادم و لینکش رو میذارم تو قسمت توضیحات، بچه‌ها از اونجا میتونید ببینید. خب افزونه اینجا یادداشت کردم 7 ایزی فوک، همون مه درست کردن کدوم میشه، کجا بود، آلت تب زده، آلت تب ایزی فوک. اینم یه ویدیو براش درست کردم تو همین کانال یوتیوب هم میتونید ببینید. دو تا بخش اینجا وجود داره، یکی که مربوط میشه به انفجار، اینا که اینا توش انیمیشن نیست، فقط یک حجمی رو از بذار توی حالت یه دقیقه سایکلی که بریم بهتره. اینهاش اصلا این ور بود. ببین اینجا من پلی که کنم انفجار اتفاق نمیفته، فقط اینجا یک حجمی از انفجارهای مختلف رو برامون گذاشته، دود و اینا رو گذاشته.
و اینجا ابر رو هم داریم. این ابر میتونه خیلی کاربردی باشه. بذار من اینو دیلیت کنم. ببین مثلا یه سری ابر میتونیم تو آسمون بذاریم، یه اسکای تکسچر هم اینجا بدیم. آره اینجا ببین رنگ مربوط به ابر رو اینجا ما میتونیم توی آسمون داشته باشیم. خب جزئیات خیلی خوبی هم داره. من خود رو زوم کنم لود بشه. جزئیات خیلی خوبی داره دیگه. اینم بخش اسموکشه. یه حالت دیگه که اینجا وجود داره من دیلیت کنم. اینجا بخش مربوط به اینجا آیکون پلی هست. من روی این بزنم و اینجا بیارمش. ببین فقط اینایی که روش پلی زده، خب آیکون پلی هست. من برگردم اول، اینا انیمیشن داره. خب شما هر چقدر این رو بزرگتر کنید، این دومینی که اینجا قرار داره رو گسترش بدین، میتونید توی فضای سه‌بعدیتون اون تراکمی که مربوط میشه به دود رو کم و زیاد کنید. رنگ مربوط به دود رو اینجا میتونید کنترل کنید و اینجا هم بخش مربوط به نویز تکسچر رو مپینگی که وجود داره. اینجا قسمتی هستش که میتونیم اینا رو توی صحنه بهش اضافه کنیم. بذار اینم من دیلیت کنم. آره خب من اینو غروبش کنم و دنسیتی رو میتونم افزایش بدم. خب اینجا یه سری مدل سه‌بعدی داشته باشیم، کاملا میشه اون مهی که توی صحنه هست رو اینجا ببینیم. یه سری پریست آماده داره که مربوط به مه و اینا. اینم باحاله. بذار اینم بهتون نشون بدم. بخش طوفان رو اینجا داریم. خب گرد باد از فریم 1 شروع کنم. اینم خیلی میتونه به کارتون بیاد. افزونه شماره 8 برای ایمپورت کردن، برای فرمت های مایا و تیردی مکس و اینا، اینو میتونید نصبش کنید. اینجا من یه مدل سه‌بعدی دارم که با فرمت مکس، اینو من وارد کنم. ببینم همچین پنلی میاره متریال و یو وی و ایناشو، آرماتور هم اگه داشته باشه. اینجا ایمپورت مکس رو میزنم برای تیردی مکس و اینا. خب اینو نصب کنید، چون به شکل پیش‌فرض بلندر نمیاد و فرمتی که مربوط میشه به تیردی مکس و اینا رو وارد نمیکنه. خب حالا اینجا بزرگه، چون توی نرم افزار تیردی مکس احتمالاً این رو خیلی اسکیل کردم و اینجا هم با سایز خیلی بزرگی وارد شده که میتونید تنظیمش کنید و کوچیک‌ترش کنید. خب اینجا یه مدل سه‌بعدی مرد آهنیه. پس با کمک این افزونه هم میتونید مدل های سه‌بعدی که توی با فرمت مکس هست رو اینجا وارد کنید. خب اینم من دیلیت کنم. ادان شماره 9 مربوط میشه به، اینم باز برای جمعیت، اما یه سری هم مشابه همین بود. حالا اسمش یادم نیست، تو همین کانال یوتیوب هم گذاشتم. خب اونی که چند دقیقه پیش دیدید برای انسان بود، این برای جانداران و حیوانات و حشرات و ایناست. خب مثلا من کلاغا رو انتخاب میکنم و اینجا اد رو میزنم ببینم کجا رفت. ما اینوشون خیلی بزرگ کرده بودیم ایناهاش. خب متریال هم بزنم که متریالش هم لود بشه. متریال داره بچا. خب این مربوط به پرندگان اینا که یک امتی هم که این وسط وجود داره، این کرهه برای کنترلشه. اینجا هم 3 تا نمونه از این آرماتور و انیمیشن این کلاغا رو اینجا گذاشته که میتونید این رو هایدش کنید. من این بخش رو الان کار دارم. خب بعد پنل مربوط به ستینگ و جنرال و اینا که اینجا داریم، اینا من خود بکشونم این و ببینم چی نوشته. برگردیم عقب. اینو هر تغییری که شما میدید، الان من زدم روی 0، بعد برگرد از فریم 0. این 20 تا دونه کلاغ رو میاره. میتونید بیشترش کنید و هر بار که شما این رو تغییر میدید و برگردید از فریم، یعنی همون لحظه، الان من پلی کردم ببین همون لحظه روش اعمال نمیشه مثل اینکه. آره بعد یه بار برگردید عقب. این قسمت برای همین امتی که این وسط وجود داره دومینه. اینجا هم کریچر سایز مربوط میشه به سایز خود کلاغا، میتونید بزرگتر و یا کوچیکتر کنید یا هر کدوم از اینایی که میخواد وارد کنه. مورچه هم داره. کلی کلونی از حشرات رو اینجا میتونیم داشته باشیم. یه حالت رندومایز هم داره که به شکل رندوم اون کلاغا رو بزرگ و کوچیک میکنه توی صحنه. بعد حالتهای دیگه که وجود داره حالت سرعتشونه. میتونم سرعتش خیلی ببرم بالا. ببینم سرعتش خیلی رفت بالا. گذاشتم روی 18. به شکل پیش از روی 4 بود. رندوم اسپید داره که بعضیاشون سرعت بیشتری داشته باشن و بعضیاشون کندتر باشن. حالت کرو هم اینجا دقیقاً داریم. یعنی من اگه بیام اینجا هم یه دونه راه درست کنم اینجوری باشه،
کجا بود اینهاش، این رو بندازیم قطعش کنه اینجا حتما یوز کیو رو با تیکش رو بزنید. خب ببین بلافاصله میاد میفته اینجا. خب چون سرعت بالایی داره الان حرکت خیلی غیر طبیعیه، پس سرعت رو برمیگردم رو همون 3 و 4 و برمیگردم عقب. خب این حالا تو برسه اینجا، بذار یه خورده ببریمش اینورتر که سریعتر بیفته اینجا. خب خوب تنظیماتش بیایم اینجا. ببین دقیقاً توی همین کروی که اینجا وجود داره میتونه حرکت کنه. این قسمت هم اینو بیارم اینورتر. ببین اینجا مثلا مورچه و عنکبوت و پروانه و چیزای مختلف رو اینجا داریم. مثلا اینو میتونیم بیاریم، این هم مربوط میشه به این که میتونیم دوباره همون کروی رو بیاریم و جمعیتی از مورچه ها، کلونی از مورچه ها رو بهش انیمیشنش رو روش اعمال کنیم. و افزونه شماره 10 آخرین ادان گرید مدلر هست. این مربوط میشه به مدل سازی. خب تو این بخش اینو که نصب کنید، این بخش n اینور اضافه نمیشه. خب یه سری ادونا رو که شما نصب میکنید از این بخش لیستش رو نمیبینیم. باید اینجا بیام مثلا یه دونه کیوب میارم، بزرگش میکنم و اسکیل اپلایش هم میکنم. توی ادیت مود یک فیسی رو من انتخاب میکنم و راست کلیک میام اینجا گرید مدلر رو میزنم. خب این مربوط میشه به مدل سازی که میتونیم بگم همچین لوپ کاتایی رو بزنم. خیلی کارا داره، یعنی کارا میشه روش انجام داد. خب یه همچین طرحی رو میتونیم بهش بدیم و اینتر رو من میزنم. از این بخش هم میتونم دپتش رو ببین کم و زیاد کنم. خب این مربوط میشه به مدل سازی، خیلی میتونه کاربردی باشه. اینم حتما نصبش کنید. خب اینم ویدیو مربوط به افزونه ها. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید و توی قسمت کامنت هم برای من بنویسید اگر ادونی میشناسید یا میخواد که پارت سوم افزونه ها رو براتون بسازم. حتما نظراتتون رو برای من بنویسید.